بالاخره رسیدم برلین. یعنی انقدر هیجان دارم و همزمان میترسم که نگم براتون. روز اول مهاجرت که آدم میرسه فرودگاه خیلی روز عجیبیه، هم ترسناکه مخصوصا برای یکی مثل من که تا حالا سفر به اینجا نیومده، هم جذابه. بریم حالا بشینیم من نفس تازه کنم براتون بگم روز اول تو فرودگاه چه حال و هوایی داره. اگه تصمیم داری مهاجرت کنی یا اینکه داری بهش فکر میکنی، فکر کنم تو این ویدیو چیزای جالبی میبینی. تجربه روز اولیه من. این چیه اینجا بچه‌ها؟ چه بامزه است. فکر کنم این برای تمیز کردن دسته. بذار ببینیم. آره الکل میزنه. خب دستتون هم تو هواپیما اگه مالیدین اینور اونور با همین میتونین تمیز کنین. اینجا هم خیلی جالبه، عکس دوش زده. فکر کنم میتونین دوش هم بگیرین همینجا تو فرودگاه. حالا پولیه یا نه نمیدونم، ولی چیز جالبیه. من کلی هم لباس پوشیدم چون تا جای امکان میخواستم هر چیزی رو میتونم بپوشم توی چمدونم نذارم، چون یه دونه چمدون بیشتر با خودم نیاوردم. میتونستم 2 تا چمدون کوچیک‌تر بیارم یا یه دونه بیارم، ولی چون یه نفرم و تا حالا اینجا نیومدم و کسی هم قرار نیست دنبالم بیاد، گفتم دست و بالم پر نباشه، یه دونه کوله فقط بندازم و یه دونه چمدون. همینش هم سخته، یعنی الان تا همینجاش خسته شدم، چون معمولا روز اول که میرسین خیلی سنگینه همه چی. دیدم 2 تا چمدون داشته باشم با یه کوله دیگه اصلا نمیتونم راه برم، مخصوصا که الان درست نمیدونم بعد کجا برم چیکار کنم. حالا با همدیگه بررسی میکنیم. ولی خیلی جالبه. از همه جالب‌تر اینه که اومدی آلمان، جایی که توش بی ام و هست. اینجا روبروم هم یه دونه بی ام و جالب. پس این بی ام و رو نگاه کنین، یه هیجان ورود جالبی داره. آخیش یه دقیقه نشستم اینجا، الان نگاه کردم دیدم یه چند ساعت وقت دارم تا اون تایمی که قراره بیاد و کلید ایر بی ام بی رو بهم بده. از ایران من یه دونه ایر بی ام بی گرفتم، اونم خیلی داستان داشت بچه‌ها. یعنی رفتم تو اکانت ایر بی ام بی ساختم، گشتم تو برلین که خونه پیدا کنم، بعد نمیدادن که، چون کارت اعتباری و اینا باید داشته باشی. یکی یکی خونه ها رو میدیدم، هر خونه ای رو که نگاه می‌کردم بهش پیام میدادم که من اولین بار دارم میام، اگه میشه بیام اونجا بهتون پولو نقد بدم، چون کارت اعتباری و اینا ندارم. و اکثرشون قبول نمی‌کردن. یعنی گشتم فکر کنم به 50 نفر پیام دادم تا یکیشون قبول کرد و قراره برم خودش رو ببینم، پولو بهش بدم، کلید رو ازش بگیرم. ولی خب الان ساعت رو نگاه کردم هنوز مونده، یعنی یه تایمی مونده تا اون موقع. گفتم یه دقیقه بشینم اینجا. البته الان گوشیمم کار نمیکنه، هنوز سیم کارت و اینام ندارم. می‌خوایم بریم با هم بهتون بگم وقتی میرسین کجا سیم کارت بگیریم. من از ایران نگاه کردم که کجا سیم کارت بگیرم، چه جوری سیم کارت بگیرم. بشینم یه زنگی بزنم خونه و بگم که رسیدم و یه چیزی هم بخورم و بعد بریم با هم به سمت اون ایر بی ام بیه. از خونه‌ام با خودم تو این کوله پشتیم ساندویچم حتی آوردم، چون هم این که نمیدونستم الان اینجا خوراکی تو فرودگاه میتونم پیدا کنم یا نه، همین که نمیدونستم مثلا چند هست خوراکیات تو فرودگاه. گفتم مثلا این اول خودمو به خرج نندازم، برای خودم ساندویچ آوردم بشینم یه ساندویچ آشنا بخورم، دست مامان درد نکنه، ساندویچ مامان پس تو غربت. الان این ساندویچ رو اول بخورم بعد بریم با هم دنبال سیم کارت و این داستانا. یه چیز دیگه هم که قبلش چک کنم شما هم حواستون باشه، من پولای خودم و بچه‌ها زیر لباسم یه دونه کیف کمری بستم گذاشتم اینجا. یعنی اینجوری بخوام بهتون الان نشون بدم، بذار من این گوشی رو بردارم. ببین اینجوری زیر این لباسم یه دونه کیف کمریه، این کیف کمری باری که میاد زیر لباس. بعد پولا رو همه رو گذاشتم اون تو. یکی دیگه از چیزای مهمی که میخوام بهتون بگم، سعی کنین پولاتون رو جاهای مختلف بذارین. الان بذار من اینو از زیر لباسم درارم، مخصوصا اولش که آدم میاد خب ممکنه پول با خودش زیاد آورده باشه، که البته یه نکته‌ای هم داره حالا بهتون میگم. الان من اینو از این زیر درارم. ببین این یه دونه کیف کمریه بچه‌ها، خیلی باریکه، یعنی قشنگ خوراک مدارک و پوله. یه سری پول این توه، یه سری پول دم دستی هم گذاشتم تو کیف پولم که هر وقت اینجا فکر کنید که بخرین هی لازم نشه از زیر لباستون درارین دیگه، همه میفهمن. پس پولای دم دستی رو گذاشتم این تو. پولای اصل کاری رو میذارم تو اینکه زیر لباسمه، قشنگ این باز میشه، توش میتونین مدارک بذارین و نمیدونم همینجا میتونین پولاتون رو همه رو بذارین و اینا. فقط حواستون باشه پولاتون رو جایی بذارین که
خیلی هم سخت نباشه در آوردنش، چون بعداً باید نشون بدین. یعنی وقتی میرسین اینجا مخصوصاً توی پاسپورتتون اگه نوشته باشه، یعنی پاسپورتتون که میارین با خودتون، توی اون صفحه‌ایش که ویزاتون خورده بعضی وقتا نوشته که باید چقدر پول همراهتون باشه. مثلا با توجه به اینکه دانشجویی میاین، کاری میاین، جاب سیکر میاین، آسپیلدونگ میاین، چجوری میاین، ممکنه نوشته باشه مثلا 10,000 تا، ممکنه نوشته باشه 6,000 تا. اون پوله حتما همراهتون باشه. یعنی من بعضی وقتا میبینم اشتباهاً بعضیا میگن حالا میریم اونجا ببینیم چی میشه. اینجوری نیست که همیشه چک کنن، ولی به صورت رندوم چک میکنن و ممکنه بعد شه. مثلا من خودم داشتم میومدم نگاه کرد، دید تو پاسپورتم خورده که باید 6,000 تا همراهم باشه و گفت پولاتو ببینم. پولا رو قشنگ درآوردم از زیر لباس و اینا درآوردم بهش دادم. نشست همه رو دقیق بشموره ها، ولی مثلا یه نگاهی کرد، مثلا به نظر خودش اومد که 6,000 تا هست و چند تاشو چک کرد واقعیه، دوباره پولامو بهم داد. پس به صورت رندوم ممکنه یوهویی چک کنن پولاتونو. و یه نکته دیگه هم که وجود داره اینه که اگه پولاتون از یه حدی بیشتر باشه، اصلا بیشتر از 10,000 تا باشه، تا 10,000 تا که اوکیه، با خودتون میارین اگه تو ویزاتون خورده، اگه پرسید نشون میدین. اگه بیشتر از 10,000 تا باشه، حتی اگه نپرسه، باید برین اینجا زول بگین میخوام فرم بگیرم که بگم چقدر پول همراهمه. یه فرم بهتون میده پلیس زول، اونجا پر میکنین که چقدر پول همراهتونه و پول رو بهش نشون میدین و کار خاصی نمیکنه، پول ازتون نمیگیره، فقط این فرم رو پر میکنه. بهتونم یه فرمی هم میده که شما داشته باشین که اینو اومدین اعلام کردین، بعدن این پول تو بانک بخواید بذارین یا هر جایی بخواید بذارین اوکیه. از نظر قانونی هم اوکیه، چون از نظر قانونی که شما پول زیاد بیاری و اعلام نکنی بفهمن، بعد برات دردسر میشه. خب جمع کنیم بریم دنبال سیم کارت. نگاه کردم دیدم یه جا هست به اسم تراولیکس. از این تراولیکس مثلا اینکه میتونیم تنها جاییه که تنها جا هم اگه نباشه یکی از جاهاییه که میتونیم ازش سیم کارت بگیریم تو فرودگاه. بریم اونجا ببینیم چه مدل سیم کارتی دارن که به درد ما بخوره. اگه مثل من بار و بندیل زیاد برین، حواستون هم باشه هر بار پومیشی میشینین جا نذارین چیزی. مثلا تو فرودگاه گرمه دستکش و شال گردن و اینا آوردین، اینا رو همه رو بذارین تو کیفتون، هی نگیرین با خودتون این ور اون ور ببرین، یهو جا میمونه. بذارم من اینا رو همه رو بذارم تو کیفم و راه بیافتیم بریم ببینیم کجاست این سیم کارتیه. بچه‌ها دارم میرم سمت همون تراولیکسه که بهم گفتن اونجا ظاهرا تنها جاییه که تو فرودگاه برلین حداقل میتونیم سیم کارت بگیریم. بریم ببینیم چی داره. اینجا فروشگاه، بذار اینجا رو بهتون نشون بدم. بذار اینو برگردونیم. اینها اینجا بچه‌ها فروشگاهه. ولی خب این فروشگاه رو پرسیدم، اینجا سیم کارت نداشت. حالا بریم با هم ببینیم که سیم کارتیه کجاست و چی داره. رسیدیم بهش بچه‌ها، رسیدیم بهش. اینجا پشت سر من اینها، این بچه‌ها اینجا سیم کارت دارن. Do you have any type of prepaid SIM card here? This one, Libara, for 40 euros and works for 1 month. Okay, 40 euros and 30 gigabyte internet for 1 month. This is the cheapest one, or you have? The only one. Oh, the only one. Okay, so let me ask and then I will. Okay, thanks a lot. Bye. بچه‌ها رفتم ازش پرسیدم که چه سیم کارت هایی داره. بذارین من برم، چون اینجا من قبلا آمار گرفته بودم. بعضی از سیم کارت ها یه سری داستانایی داره که بعضی اینکه میگیرین باید فعالش کنین، بعد خود فعال کردنش پروسه داره. یعنی مثلا بعضی هاشون باید تماس تصویری بگیرین، بعضی هاشون یه روز طول میکشه، بعضی هاشون باید کارت اقامت داشته باشین. برای همین مهمه یه سیم کارتی بگیرین که این کارا رو نداشته باشه. مثلا من سرچ کرده بودم لیبرا این داستانا رو نداره، که الان رفتم اتفاقا اینم داشت. از همون لیبرا سیم کارت یه مدلشو داشت که 40 یورو میدادین، 30 گیگ اینترنت داشت برای یه ماه. تقریبا برای شروع کار آدمو راه میندازه. یعنی من الان بهش گفتم برم بپرسم بیام، خواستم تو اینترنت یه نگاه بکنم، رفتم سیم کارت رو گرفتم، اومدم نشستم، گوشیمم در آوردم که سیم کارت رو بذارم توش. بعد یهو به یک نکته بسیار مهمی برخوردم. این گوشی‌ها رو دیدین که اینجا باید یه دونه سوزن سیم کارت بذارین که این جاش بیاد بیرون. یعنی اکثر گوشی‌ها، حالا بعضیا پشت باتریشه و اینا، ولی فکر کنم الان دیگه اکثر گوشی‌ها اینجوریه. اون سوزن سیم کارت رو باید بکنین این تو که این در سیم کارت رو عوض کنین. یادم رفته بود اینو بیارم، با هر چی داشتم تست کردم، نمیدونم مداد نوکی اینا فعلا نشد. حالا الان میخوام پشتم برم اینجا ببینم احیانا هیچ کدوم از این فروشگاه‌ها چیزی دارن که یا سوزن سیم کارت یا چیزی که به این بخوره.
که بتونم اینو درارم سیم کارت رو عوض کنم. ولی برای اینکه به این مشکل من نخورین اول کاری مجبور نشین برین یه عالمه فروشگاه حرف بزنین که نمیدونین من باید چی بگم. شاید شما بدونین زبانتون خوب باشه ولی خب جای زیادی نمیگیره دیگه. یعنی به نظرم با خودتون بیارین، من برم یه چیزی پیدا کنم سیم کارت رو عوض کنم و یه زنگی بزنم خونه ببینم موفق میشم یا موفق نمیشم. الان اینجا پروازی که رسیدیم که این طبقه مال همین پروازاییه که میرسن مثل پرواز من. طبقه بالا مال پروازاییه که از اینجا میرن. خب فعلا ما با اون طبقه بالا کاری نداریم، فعلا تازه رسیدیم. تا حالا بعدا ان شاءالله یه موقع بیایم طبقه بالاش هم بریم، از اونجا بریم مسافرت. بخوام برم بچه‌ها این دستگاه رو اینجا مثلا اینکه میشه آب و اینام گرفت. من با خودم بطری آبم آوردم چون نمیدونستم مثلا اینجا چی به چیه. حالا اولین جایی که میتونم آب بگیرم کجاست و اینا. بعد اینجا اینو بهتون نشون بدم. اینها اینجا از این دستگاه ظاهرا میشه قهوه‌ام گرفت. قهوه چجوریه؟ فقط قهوه میخوای بگیری اینجا باید با کارت بانکی احتمالاً بزنی و اینجا سکه میشه انداخت. با خودتون اگه سکه بیارین میتونین با سکه بگیرین. خب اینجام که آب، این آبا رو هم ظاهرا میتونین از اینجا سکه بندازین بگیرین. از این بالا میتونین پول نقد بذارین توش. و اینجام خوراکی‌های جذاب دیگه داره. چه خوراکی‌های جذاب و باحالی داره. اون بالا آیس کافم هست، یه سری دیرینک و اینام هست و چیزای خیلی جذابی داره. فقط نمیدونم این دقیقاً چجوری کار میکنه. بذاریم با هم تستش کنیم ببینیم که این چجوری کار میکنه. بذار من پولامو در بیارم از کیف مخصوص پول. پول سکه ندارم، پول کاغذی دارم. و چه بامزه این اینجا فانتا فکر کنم. ولی فانتاش با فانتاهای ما فرق داره. چرا فانتاهاش صورتی و سبز و زرده؟ کدومش رو به نظرتون بگیریم ببینیم چیه؟ این فانتا صورتیه و سبزه خیلی برام جالبه. میخوام بگیرم ببینم اون سبزه چیه. فقط دارم چجوریه. یه شماره 64 زیرش داره. فکر کنم باید یه جای شماره‌شو بزنیم. بذار اینجا بزنیم 64. 64 که میزنیم اینجا قیمتشو میزنه. قیمتشو زده 3 یورو. خب من خردترین پولی که دارم 10 یوروییه. یه دونه 10 یورویی دارم. بعد بذارم چیکارش کنم. این 10 یورویی رو میذارمش این تو، میکشه میبره تو. بعد چه اتفاقی میفته؟ آقا بقیه پول ما رو نخوری یا اینجا افتادش بچه پایین. اینجا افتاد پایین و از اینجا باید ورش داریم. ایول این دیگه چه فانتاییه، چه بامزه است. خیلی باحاله. خب اینو بذارم اینجا. یه صداهایی هم اومد. فکر کنم بقیه پول منو یه جایی باید پس بده احتمالاً. این پایین یه عکس هست. فکر کنم از اینجا میتونم بقیه پولمو بردارم. بسته نشو. آها بقیه پولمون رو گذاشته اینجا. راستی یادتونه بچه‌ها گفتم برای چرخ سکه لازم داریم. الان دیگه سکه داریم. فقط نمیدونم الان از اون چرخ دم دست هست برم بردارم یا نه. البته خیلی هم بار ندارم ولی خب همین رو کولم هم این کوله پشتی خسته شدم. خب اولین سکه های اینجا رو هم دیدیم چون اونور چیز بود. اونور برای سیم کارت خریدن که پول خورد لازم نداشتم. 40 یورو بود بهش 50 یورو دادم بهم یه دونه 10 یورویی داد. ولی خب اینجا پول خوردم گرفتیم. پس اگه پول خوردم لازم داشتین خوراکی هم لازم داشتین خودتون برسونین اینجا. چه بامزه است این فانتا. بریم بخوریم. چه طعمیه این؟ من از اینا ایران ندیده بودم. فانتاهای این مدلی روش عکس و اینا داشته باشه. نمیدونم فقط تو فرودگاه اینجوریه. یه مناسبتیه. چیه؟ چرا این میدونین داستانش چیه؟ بهم بگین. بریم ببینیم چه مزه‌ایه. براتون مزه حالا من بشینم اینجا تستش کنم. بهتون میگم چه مزه‌ایه. اینجا بذار اینو بهت نشون بدم. ببین اینور که این دستگاه است. بعد اینجا چرخیدم. این پایین دیدم که این دستگاه است که تو اینترنت عکسش رو دیده بودم. اینها اون دستگاه‌ها بچه‌ها اون پایین می‌بینید دستگاه قرمزا. حالا میریم از نزدیک اونا رو بهتون نشون میدم. اون دستگاه قرمزا اون پایین برای گرفتن فکر کنم بلیت قطار و اتوبوس و اینا. و طبق تحقیقات من ظاهراً با یه بلیت میشه سوار همش شده. یعنی جدا نیست قطار و اتوبوس و این داستانا بلیتاش. بالاخره موفق شدم. سیم کارت رو یکی رو پیدا کردم. سوزنشو داشت. یه دونه از این مغازه‌ها برام زد. عوضش کردیم. زنگ بزنم خونه بگم رسیدم. بعد با هم مسیر رو ادامه میدیم. سلام چطورین؟ خوبین؟ الان صدای من رو از برلین میشنوین. رسیدم اینجا. آره جاتون خالی. ایشالله قسمت شه زودتر با هم دیگه بیایم اینجا.
بذار الان قطع کنم تصویری بزنم، یا اگه میتونم همین الان تصویریش کنم اینجا رو نشونتون بدم. خیلی جدید و جالبه برام، خیلی بزرگه. البته مال ترکیه هم خیلی جالب بود. وایستا اینها الان اینجا رو ببینین. من در نفس میزنم برای اینه که خیلی کوله و اینا همه سنگین بود دیگه. الان میخوام راه بیفتم برم دنبال پیدا کردن ایر بی ام بیه، کلیدو بگیرم برم خونه. قربونه شما، بهتون زنگ میزنم دوباره رسیدم خونه. فعلا خداحافظ. من تو اینترنت هم سرچ کرده بودم، میدونستم اینجا میکنم، رفتم پرسیدم اینجا مثلا ایران نیست، مثلا تاکسی دربست بگیرین برین میتونین بگیرین، نه اینکه نباشه، هست ولی گرونه، یعنی خیلی گرونه. یهو مثلا ببینی به اندازه پول یه بلیت یه ماهه بعد بدی تاکسی. حالا بلیت یه ماهه رو نگاه میکنم بهتون میگم چنده، ولی مثلا اگه 40 50 یورو اونه از فرودگاه مخصوصا بخوای بری تو شهر، یهو ممکنه همون 40 50 یورو پول یه ماهو بعد بدی به تاکسی. و برای اولش ذره زور داره دیگه، اول آدم هنوز نمیدونه اولین حقوقشو کی میگیره، اصلا حقوق قراره بگیره، دانشجویی اومده، آسپیلنونگ اومده، بستگی داره چه مدلی اومده باشین. یکم اولش آدم میخواد خیالش راحت باشه که با این پول میرسه به اون روز اولی که حقوق میگیره. به نظر من خرجای اینجوری یوهویی یه کمی زیادیه. هیجان انگیز هست، خیلی حس خوبی میده تاکسی بگیری، همه چی بذاری تاکسی، قشنگ واسه خودت بری جلو در اونجایی که میخوای پیاده شی، ولی برای روز اول به نظر من نمیصرفه. داشتم میرفتم یهو این چرخا رو دیدم، گفتم حالا که سکم داریم، چون اونجا نوشیدنی رو گرفتیم سکه دارم، بریم با هم ببینیم چجوری کار میکنه. الان سکه های مختلف دارم، 2 یورویی دارم، 50 سنتی هم دارم. با 50 سنتی اول چک میکنم، اینو میذاریم ظاهرا این تو، آها اینو که میذارین این تو، بعد میفهمین که با 50 سنتی مثلا اینکه نمیشه. خب 2 یورویی میذاریم. پس حواستون باشه سکه های مختلف داشته باشین. الان 2 یورویی، آها 2 یورویی داره میره تو، اینم نشد. پس حواستون باشه 1 یورویی حتما با خودتون داشته باشین. البته من یه چیز دیگه هم دارم، با اونم شاید بشه. من یه جا کلیدی دارم، جا کلیدیه پشتش گرده، تو بعضی از این چیزا ممکنه بره. آها شد. خب پس 1 یورویی اگه داشته باشین میشه، یا یه چیزی شبیه یورویی. بعد اینو که آزادش میکنین میاد. آها یه چیز جالب بچه، اینو من نمیدونستم چون تا حالا استفاده نکرده بودم. این داشتم هی به زوری رو میکشیدم عقب، این نگو اینجا ترمز داره. اینو میدین بالا ترمز، اولین بار من دارم از این استفاده میکنم. همیشه تو هر فرودگاهی میرفتم چند نو خودم میبردم. بعد دیگه اینو میدینش پایین، میارینش عقب، کلیدمون هم برداریم که یادمون نره. خب و به این صورت میتونین چمدونتون رو راحت بذارین اینجا. و اگه کوله پشتی هم دارین، مثلا آخش خسته شدم و اینجا هی چرخیدیم، قشنگ اینو برمی‌داری. این جای بلیط‌ها رو پیدا کردم، از یه سریام پرسیدم که چه جوریه. بریم یه دور ببینیم با هم، به شما نشون بدم. ببین اینجوری دستگاه داره، هم این ور هم این ور هم اینجوری دستگاه داره. بعد میتونیم بیایم از این دستگاه‌ها استفاده کنیم برای گرفتن بلیط. اینجا ببینیم بچه‌ها، این بالا میزنین میتونین زبانشو، چه باحال، عربی هم داره، ترکی و اینا هم داره. حالا ما میذاریم روی انگلیسی، زبان رو میذاریم روی انگلیسی، مثلا انگلیسی شد. ولی خب مثلا اینجا ببین گفته کجا میخوای بری، ولی اینا همچنان آلمانی نوشته نوع بلیطاشو. این بلیط حالا 24 ساعت است احتمالاً، این بلیط یک سفره است و چیزهای دیگه هم داره. بیایم ببینیم اینجا، ببین آفرهای دیگه تیکتاش هم هست. مثلا میتونی اینجا بیای ببینی که چه تیکتایی داره، روی میزنیم. بعد اینجا ناحیه‌های مختلف داره، تو برلین ناحیه آب دارن، 3 دارن. من حالا فعلا الان که تازه اومدم احتمالاً میخوام برم جاهای مختلف رو ببینم، میخوام ناحیه هر سه تا ناحیه رو ساپورت کنه، که چون فرودگاه ناحیه 3 باید ناحیه 3 هم ساپورت کنه. بعد چه باحال بچه‌ها، اینجا میتونین 24 ساعته بگیرین. ببین اینجا نوشته این 24 ساعته است، یعنی 24 ساعت میتونین این تیکت استفاده کنین. این یکی نوشته که برای ماهانه یا هفتگیه. حالا فعلا چون اولش اومدم سر در نمیارم، اینو میذارم روی این. بعد اون وقت ازم میپرسه، میگه مثلا 7 روزه میخوای یا ماهانه میخوای. مثلا بذارم 7 روزه برای 3 تا ناحیه با هم 52 یورو میشه، چقدر زیاد میشه. و مثلا ماهانه‌شو اگه بخوام بگیرم برای 3 تا ناحیه با هم 128 یورو میشه. حالا فعلا من یه دونه 7 روزه میگیرم که تا 7 روز هر جا میخوام برم بتونم برم. بعد اینجا میزنین
اضافهش میکنه به کارتتون برای خرید و اینجا میزنین که میخواین پرداخت کنین. بعد که میزنین میخواین پرداخت کنین اینجا براتون میزنه که میتونین از کارت استفاده کنین یا از پول نقد استفاده کنین. ولی خب متاسفانه ظاهرا این دستگاهی که من الان اومدم این فقط کارت قبول میکنه. بریم ببینیم دستگاه‌های دیگه‌ش کدوم پول نقد قبول میکنه یا نه، چون فعلا که من کارت ندارم. امیدوارم یکی از این دستگاه‌هاش حداقل پول نقدم قبول کنه. بریم اونور. آها این دستگاه اینور بچه‌ها اینجا رو نگاه کنین. این دستگاه اینور این پایینش بسته بود. الان یه برگشتم نگاه کردم اون دستگاه‌های اونور، بعضی از دستگاه‌ها اون اونوریا ببینید اونوریا جا داره، میتونین مثل این که پول نقد بدین. یعنی این پایینش اینجاش جا داره، از عکسش به نظر میاد برای پول باشه. بذار نگاه کنیم ببینیم درست حدس میزنیم. این رو بزنیم انگلیسی، اینو بزنیم که خودمون نشون بده. حدس نامه بگیریم برای فصلی 7 روزه میزنیمش، همون 52 میشه، دور میزنیم و میزنیم پرداخت کنیم. آها این دفعه ببین اینا روشنه. این دفعه هم سکه قبول میکنه هم پول. و خب اینم چراغش سبز شد. از اینجا میتونیم پولو بهش بدیم و سکه رو سکه هم از اینجاست بچه‌ها. از اینجا سکه میتونیم بهش بدین، از اینجا میتونیم بهش پول بدین و اینجا من کارتی داشته باشین که فعلا من هنوز کارت ندارم میتونین از کارت استفاده کنین و خب اینجا پرداختتون رو میکنین، پولو میدین. بعد از اینکه پرداختت میکردین این پایین این تو براتون بلیتتون رو میندازه. یعنی از اینجا از این پایین میتونین بلیتتون رو بردارین و این بلیت باید همراهتون باشه و هر جا میرین این بلیت رو باید احتمالاً باید نشون بدیم. حالا بریم با هم ببینیم که چجوریه بلیتش استفاده ازش. بچه‌ها اینجا یه طبقه که اومدیم پایین نگاه کنین، اینور رو اون تابلوش زده اتوبوس، عکس اتوبوس داره و اینجام زده به سمت پارکینگ و اینا. حالا ما پارکینگ که کاری نداریم، در واقع ما می‌خوایم با این قطارایی بریم که اینجا زده اس. من تو گوگل نگاه کردم برام زده بود که باید با این قطارای اس برم. اینجا رو برم جلو بهتون نشون بدم. اینجا می‌بینین اینجا رو این زده اس، گلایس 5 و 6. خب باید بریم پس گلایس 5 و 6 رو پیدا کنیم. اونجا گلایس فکر کنم 5 و 6 باید باشه. درسته 5 و 6 به سمت اون بره. پس میریم از همونجا به سمت گلایس 5 و 6 و از گلایس 5 و 6 حالا بهتون اسپانشون هم نشون میدم. اومدم پایین بچه‌ها سمت جای اسپانش، منتظرم که بیاد. اینجا هم بهتون نشون بدم. خیلی همه چی برام جدیده، یعنی اولش که میرسه همه چی جذابه. فقط باید حواستون باشه، الان من پرسیدم گفتن این بلیط ها رو ظاهرا باید فعالشون کنین و برای فعال کردنشون اینجا یه سری دستگاه هایی هست که بلیط رو میذارین توش و اون روی بلیتتون یه دونه تایم میزنه و اگه یادتون بره این کارو بکنین ظاهرا ممکنه که جریمه بشین. دستگاه هم اینها این شکلیه. دستگاه رو بهتون نشون بدم. یه همچین دستگاهی اینجا داره که بلیتتون رو میارین اینجا و بلیتتون رو میذارین داخلش، صدایی میاد اینجوری رو بلیتتون یه دونه تاریخ میزنه که دقیقاً از کی این بلیت شروع شده. پس یادتون نره بلیتتون رو گرفتین. حالا الان من 7 روزه است و الان نمیدونم برای 7 روزه هم باید بزنیم یا نه، ولی خب زدنش ضرر نداره دیگه. 7 روز من از الان ولیدیت شد و اینو میذاریم توشو میریم. خب اینجوری که رو گوگل مپ دیدم باید از اینجا برم بچه‌ها. الان وای میستم اینجا تا این بیاد و برم. چه بامزه. اینجا بچه‌ها یه دونه چیز داره. اینجا ظاهرا میتونیم تایمای حرکت رو ببینیم. اینو اسکنش کنیم بهمون میگه که کی میرسه قطار. خب وایسیم اینجا اسپان بیاد. هیجان دارم برای وارد شدن به شهر و این بلیطایی هم که میگیرین ظاهرا باهاش سوار اسپان و ترام و اتوبوس و اینجور چیزا میتونیم بشین. خب اینم اومد بچه‌ها، ببینین اینجا رو. ما الان باید با این بریم. الان باید سوار این شیم. بچه‌ها همینجا جای اسپانا که میرسین ببین اینجا این قطاراشون هست، به این قطاراشون میگن اسپان. همینجا یه دونه از این جاهایی هم هست که این چرخا رو میذارن. اینها الان من چرخم آوردم گذاشتم اینجا. بعد از اینکه چرختون هم میذارین خیلی راحت اینو میذارینش توی این قسمت، یه ذره بالا پایینش کنین میره. بعدی بذارینشون اون تو، این از اینجا سکتون در میاد و سکتون رو برمی‌دارین.
خیلی جذاب این اولین مسیری که آدم بعد از رسیدن داره میاد. الانم من همش سرم تو گوشیه دارم نگاه میکنم اشتباه نرم. ولی خب جالبیش اینه که مسیرها رو خیلی خوب روی گوگل مپ میزنه. یعنی من از گوگل مپ زدم دارم میرم به سمت همون جایی که قراره بهم کلید خونه ایر بی ام بی رو بده. اون ساعتی که باهاش قرار دارم حواسم هست که یه وقت دیر نشه سر اون ساعت بهش برسم. هیجان داره برم کلید رو بگیرم. این قسمت مسیر رو با اسپان اومدیم. اسپان همونایی بود که بهتون نشون دادم. اینجا حمل و نقلشون ظاهرا چیزای مختلفی داره. بعد حالا اینجا الان چیز داریم. اینجا بالا سر منو اگه ببینین زده که از این ور اگه بریم میره به سمت اتوبوس و ترام و تاکسی. حالا که ما فعلا کاری با تاکسی نداریم باز، ولی میخوام برم بقیه مسیر رو ظاهرا باید با ترام برم. یعنی اینجوری که تو گوگل نگاه کردم قشنگ گوگل مپ هم اینجا خیلی دقیق بچه‌ها میزنه. و چیز جالبی هم که داره الان اینجا اینا پشت سر من اگه نگاه کنین شماره دارن. ببینین اینا رو من بیارم اینور، میبینین کنارشون شماره زده. یعنی حتی اگه احیانا اسم اون جایی که میخواین برین رو بلد نبودین گوگل مپ وقتی میزنین بهتون مثلا میگه سوار اتوبوس شماره مثلا 127 شین، سوار ترام 21 شین. قشنگ از اون شماره میتونین برین سوار شین. فقط حواستون به یه نکته باید باشه. مثلا خیلی وقتا میبینین که اون اتوبوسه یا ترامه یا اسپانه با همون شماره از توی ایستگاه به دو تا مقصد مختلف میره. فقط اینو باید حواستون باشه اشتباه سوار نشین. یعنی فکر نکنین خب پس شمارهش درسته اسپان هم هست سوارشم. یه وقت ممکنه تو دو تا جهت داره حرکت میکنه، اون مقصدش هم باید نگاه کنین. حالا بریم با هم ببینیم تراماشون چه جوریه. میام سمت ترام. من خودم داشتم فکر می‌کردم ترام دیگه چیه، همون قطار میشه دیگه. الان اینجا بهتون نشون بدم این جلو. ببینین اینا ترامه، اینجوری ریل داره کف خیابون. اون اسپاناک از کف خیابون نمی اومد، یعنی از کنارش ماشین رد نمیشد، ولی اینا از کنارش حتی ماشین هم رد میشه. الان بذارین این مال ما الان فکر کنم داره میاد. بذارین برگردم اینور رو نشونتون بدم. این الان اونی که داره میاد دقیقاً همونیه که من میخوام سوارش شم. اینا میشه تراماشون که روش هم ببینین اگه دقت کنین شماره زده. الان اینو زده شماره 67. سوار ترامش شدم بچه‌ها. این بالاش ببینین یه دونه تابلو داره. بذارین اینجا هم اسم ایستگاهاشو نوشته، هم شماره ترامی که توش هستین و مقصد نهایی. این که بهتون گفتم مشخص میکنه به چه مسیری میره. منظورم همین بود، اینجوری مشخص میکنه. من گفتم بهتون بگم حواستون باشه توی این تراما که سوار میشین. البته فکر کنم اتوبوساشون هم همین جوریه، حالا اسپانشون اینجوری نیست. یه دکمه استاپ داره. الان اینجا بهتون نشون بدم. اینجا این استوبر رو باید بزنین حتما تا وایسته. یعنی من الان حواسم نبود، مخصوصا وقتایی که یکم شب باشه یا جای باشه کسی نباشه که براش وایسته دیگه وای نمیسته، همینجوری میره. من الان یه ایستگاه حواسم نبود، منتظر بودم وایسته پیاده شه. بعد وایستم پیاده شه، وایسته من پیاده شم. بعد یهو رد شد رفت. بعد فهمیدم که این دکمه استاپ باید بزنم. تو ایران آخه یادم اینجوری نبود. تو ایران وای میستادن اتوبوس‌ها همه ایستگاه‌ها. اگه من اشتباه میکنم بهم بگین، شاید بعضی خطا اینجوری نیست. ولی خب اینجا اگه که دکمه هر نزنین و تو ایستگاه هم هیچکی نباشه وای نمیسته دیگه. حواستون رو جمع کنین. اومد کلید رو ازش گرفتم بچه‌ها. بعد برام سرم توضیح داد که اینجا چجوریه. ظاهرا آشغالا و اینا رو باید حتما جدا بریزیم تو همه خونه‌ها. برام توضیح داد که مثلا سطلای جدا داریم برای آشغال کاغذی و آشغال پلاستیکی و اینا. گفت اینا رو حواست باشه اشتباه نریزی، چون میدونست من دارم از ایران میام. یعنی گفته بودن که من آلمان نبودم، اولین بار دارم میام. فکر کنم برای همین داشت توضیح میداد اینا رو، چون ظاهرا همه جا اینجوری نیست. تو آلمان خیلی حساسن رو اینا. خلاصه صحبت کرد و کلید رو گرفتم و پول این یک ماه هم بهش دادم. یعنی من از ایران صحبت کرده بودم که برای یه ماه میخوام این خونه رو. البته هنوز مطمئن نیستم یه ماه اینجا بمونم، ولی خب کمترم دیگه میترسیدم بگیرم. گفتم شاید جا پیدا نکنم، چون الان تازه اومدم اینجا میخوام برم بگردم خونه پیدا کنم. گفتم یه ماهی باشم بگردم دنبال خونه، برم توی یکم استراحت کنم. بقیه ماجرا رو با هم میبینیم. زیر بنویسین دیگه از کدوم قسمت‌های ماجرا براتون بگم.